بده بالا بده بالا. یه ملق بزن. بزن یه بار دیگه. دیدم ملق تو. ملقه دیگه هم بزن. باتریش اگه یه ذره ضعیف شو برو بالا. یه ملق دیگه هم بزن. الان تو هم رفتی توی دوربین. چرا خدا نهی چی باقالی ها. همین شد الان 3 تا یا 2 تا. نیفته کنی بعد هم کجاست اصلا؟